آیا خالقی هست اصلا؟ آیا خالقی اگر هست یکتای اون خالق؟ و هدفش از آفرینش ما چی بوده اگر ما رو خلق کرده؟ و آیا این خالقی در موردی صحبت میکنیم همون اللهه یا موجود دیگه ایه؟ سلام، با اشاق علوم غریبه کیا هستم. We are star stuff. ما از ستارگانیم. زمانی که ماه شکل میگیره، زمانی که جزر و مد صورت میگیره، زمانی که اتمسفر به وجود میاد و شروع میکنن موجوداتی شکل گرفتن و حیات شکل میگیره، چند میلیون سال از بیگ بنگ گذشته که این اتفاقات داره میفته. ما در این تقویم بزرگ حیاتی کجاییم؟ و اگر شروع تقویم خودمون رو بذاریم بیگ بنگ و انتهای تقویممون رو بذاریم بلعیده شدن در بزرگترین سیاهچاله، اوکی، به عنوان یک گونه حیاتی الان کجای این تقویمیم؟ و چقدر از آفرینشمون میگذره؟ چند سالمونه؟ و آیا گونه های دیگه حیاتی وجود داشتن در این کائنات بزرگ؟ و اونها کجا این تقویم قرار میگیرن؟ و این مختصاتی از زمان و مکان، یعنی بگو کهکشان راه شیری، بگو سیاره زمین، بگو کشور فلان و بگو در فلان زمان از این تقویم در این نقطه، این مختصات یک مود خاص داره، یک انرژی خاص داره و یک فرکانس خاص داره. و فرکانس اون پیدا کردن انرژی است. ما همینطور که میتونیم این مختصات رو بفهمیم وقتی میدونیم یک فرکانس یک جایی وجود داره، که تسلا میگه همه اسرار در این فرکانس ها بسنج. پس با پیدا کردن اون فرکانس میتونیم مختصات بعدی رو پیدا کنیم در زمان و مکان. پورتال های باز کنیم، به دنیای وارپ بریم، به دریم رلم بریم، به جهان سایکدلیک بریم و با موجوداتی که متعلق به این جهانان داد و ستد کنیم. حالا چه بخواد به صورت خیلی اولیه باشه که ما بخوایم یه قرارداد بنویسیم مثل یک دعا که فلان موجود فلان قربانی رو بهت میدم، فلان کار رو برای من انجام بده، چه بخواد به صورت پیاده سازی یک گرید استاتیک یا دینامیک باشه که از هندسه مقدس استفاده کنیم، یک تعداد معینی کریستال رو در یک سری هندسه خاص بچینیم و بخوایم اینها رو بکنیم خانه هایی برای حضور موجودات ماورایی که برای ما کار انجام بدن، یا بتونیم با اینها پورتال باز بکنیم و بریم به دنیاهای دیگه. این میشه تمام شاخه های علوم غریبه که متوجهی همش داره در مورد انرژی ها صحبت میشه. چیزی که هنوز فیزیک نمیتونه براش چیزی تعریف بکنه، چون فیزیک نمیتونه ابعادی برای روح تعیین بکنه. اینجا وارد دنیای متافیزیک داریم میشیم. متافیزیک یعنی بعد از فیزیک، اون جایی که هنوز علم براش قوانین تعریف نکرده. خب وقتی ما همه چیز رو علمی میبینیم، وقتی علم نمیتونه یه چیز رو تعریف بکنه هنوز ردش میکنیم. واسه همینه که علوم غریبه معروف به اسپریت ساینس یا دانش روح. اسپریت ساینس از دو کلمه اسپریت و ساینس تشکیل میشه دیگه، یعنی ساینسی که اسپریچاله و روحیه. پس ما همیشه دو تا بحث رو داریم با هم میاریم جلو، نه صرفاً بحث روح و نه صرفاً بحث دانش، هر دو با هم. کسی که داره کار علوم غریبه میکنه باید به اندازه یک دانشمند متوجه باشه قوانین فیزیکی چیه و باید بتونه اینها رو بسنجه که آزمایشاتی طراحی بکنه که وقتی داره انجامشون میده چیزی رو بذاره برای نسل‌های بعدی. همه ما خواب میبینیم هر شب، کسی این خوابها رو ثبت میکنه؟ نه به جز کسی که کار علوم غریبه داره انجام میده. کسی میاد ژورنال خواب درست بکنه؟ نه به جز کسی که علوم غریبه داره انجام میده. کسی میدونه در خواب چه اتفاقایی میفته؟ دژاوو میکنیم. چطوری
منهای تیکه هایی که در بعد زمان از آینده میبینیم، سفر میکنیم موجودات عجیب غریبی رو میبینیم، سفر میکنیم دنیاهای جدیدی رو میبینیم. این چی هستن؟ یا سفر میکنیم خیلی در آینده، نه حتی یک تیکه، سمبولیک اتفاقاتی که در آینده، 1 ماه آینده مثلا قراره بیفته رو متوجه میشیم. چطور ممکنه؟ فیزیک میدونه هست، میتونه توضیح بهش بده؟ نه. واسه همین در متافیزیک میریم، میفهمیم، مینویسیم و میذاریم برای زمانی که فیزیک بتونه براش توضیحی بده. آیا فیزیک میاد مثلا طبقه اول استعدادهای جادویی رو که تلپاتیه رد کنه؟ نه. میگه میدونم همچین چیزی هست، میدونم رویای صادقه هست، میدونم یه سری چیزایی هست، هنوز نمیتونم براش قوانین تعریف کنم، نمیتونم فرمول بندیش کنم که چطوری از تلپاتی استفاده بکنید، چطوری A و B مساوی C میشه، نمیدونم هنوز. حالا بحث اسپریچوال علوم غریبه که روحه، بشر از کجا با این بحث روح درگیره؟ از بحث مکاتب، مذاهب. هر کسی نگاه میکنه بحث روح رو میبنده به اعتقاد و اصلا به عنوان یک پارامتر فیزیکی بهش نگاه نمیکنه که قابل سنجشه، میره تو یک بحث اعتقادی و باوری و بحث مذاهب وارد میشه. اولین جایی که میان برای روح یک استراکچر تعیین میکنن تو مذاهبه، تو مکاتب فکریه، و اولین جایی که استراکچری هست بشر قبولش میکنه، چون استراکچری دیگه ای نیست. اگر بشر میدونه چیزی درونش داره، بشر میدونه که میتونه از فیزیک جلوتر بره، ولی نمیدونه چطوری. خب اگر یک مدرسه ابتدایی هم واسه این قضیه باشه که مدرسه ابتدایی علوم غریبه، مذاهبن، بشر به سرعت قبول میکنه هرچی بهش داده شده. بشر به عنوان یک گونه حیاتی بسیار نوپاه. خب ما میدونیم که بعد سوم نسبت به بعد چهارم، بعد پنجم و ابعاد بالاتر بسیار بسیار موجودات ضعیفی داره. یعنی ما ارگانیک ها بسیار محدودیم نسبت به غیر ارگانیک ها، و تو همین ارگانیک ها هم بشر خیلی محدوده نسبت به ارگانیک هایی که از لحاظ تکنولوژی ازش جلوترن. از زمان بیگ بنگ تا الان مثلا اگر عمر بشر 1,000,000 سال باشه به عنوان هومو سیپینز و 300,000 ساله که چیزی به اسم تمدن و تکنولوژی شروع شده در این گونه، موجودات و ایلین های وجود دارن که این تمدن 5,000,000 ساله درونشون، و این تمدن به صورت یک چیز باینری میره بالا و خیلی زمانی که تکنولوژی شروع میکنه شکل گرفتن، تکنولوژی الان 100 سال پیش و 1000 سال پیش رو با هم مقایسه کنیم به چه سرعتی داشته جلو میرفته. پس میدونیم که هی این سرعته داره بیشتر میشه. شخص به اسم مور قانون مور رو گذاشته، میگه هر 2 سال قدرت سی پی های ما 2 برابر میشه، وزنشون 1/2 میشه، قیمت ساختشون 1/2 میشه، حجمشون 1/2 میشه، و همینجوری داریم رو به سینگولاریتی میریم. یعنی تکینه شدن، یعنی بهتر شدن از همه لحاظها. یه گوشی هوشمند رو مقایسه کنید 20 سال پیش با الان، و اینکه کامپیوتینگ پاور اون گوشی چقدر بوده، هزینه ساخت اون گوشی چقدر بوده، حجمی که اشغال میکرده چقدر بوده. اصلا چیزی به اسم هوشمند وجود نداشته. و هرچی جلو میریم به چه سمتی داریم میریم، و در آینده حالا نقاط خاصی وجود داره که فرکانس های عجیب غریبی داره که هر کسی علوم غریب کار میکنه به اون نقطه کشیده میشه. یکیش سال 2050 که زمانی که در زمان سفر میکنی. 2050 یه واژه‌ای به اسم سینگولاریتی خیلی به گوش میخوره. پیغمبری که در
الان در بشریت وجود داره و چیزهایی رو داره پیشگویی میکنه به اسم کورزوویل، ری کورزوویل، و الان خیلی جدیش نمیگیرن، بعد از مرگش خیلی متوجه میشن چی میگفته. و حالا به این بحث پیغمبرها میرسیم. پیغمبر کیه؟ محمد، عیسی، موسی، مسیحه؟ پیغمبری که خدای الله رو تبلیغ میکنه فقط پیغمبره؟ خدایان دیگه وجود نداره؟ مذهب فقط مذهب تک خداییه؟ مذاهب دیگه وجود نداره؟ خدا به عنوان قدرتمندترین، خدای الله قدرتمندترین موجود کل بعد سومه. سوالاتی که در ماورا ذهن همه رو مشغول کرده و همه شروع میکنن این سوالات رو برای جواب پیدا کردن. آیا خالقی هست اصلا؟ آیا خالقی اگر هست یکتای اون خالق و از کسی دیگه خلق نشده و کسی دیگه ازش خلق نشده؟ و هدفش از آفرینش ما چی بوده اگر ما رو خلق کرده؟ و آیا این خالقی در موردی صحبت میکنیم همون اللهه یا موجود دیگه ایه؟ و آیا جاودان هستیم؟ دنیا بعد از این بعد، دنیای سه بعدی، به کجا خواهد رفت؟ بشر آیا اینجا تموم میشه؟ آیا روحی وجود داره؟ کانشسنسی وجود داره؟ به جای دیگه قراره بریم؟ و اگه قراره جای دیگه بریم اطلاعاتی ازش در دسترس هست؟ چی میشه؟